چشم هر دو لشکر به کاموس و رستم بود، تا اینکه اسب کاموس روی دو پا بلند شد و پهلوان توران شمشیرش رو به روی گردن رخش فرود آورد. صدای فغان لشکر ایران گوش دشت رو پر کرد. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. ما در تلاش هستیم که شاهنامه رو به گونه دیگه‌ای روایت بکنیم تا ارتباط نسل جوان ما با قصه های این سرزمین حفظ بشه و بفهمن که چه گوهر نایابی در ادبیات این سرزمین خفته که ما میخوایم اون رو دوباره زنده بکنیم. امیدوارم که لذت ببرید و سابسکرایب ما یادتون نره و اگر دوست داشتید لطف کنید لایک و کامنت برای ما بگذارید تا ما بتونیم به این مسیر ادامه بدیم. در قسمت اول از جنگ هماون گفتیم سپاه ایران که به کینخواهی سیاوش به توران لشکر کشیدن، بعد از ماه‌ها جنگیدن در نهایت در محاصره سپاه بیکران توران در اومدن و علاوه بر لشکر توران سپاه عظیمی همراه با خاقان چین و کاموس کشانی و پهلوان‌های دیگه‌ای به یاری توران اومدن. لشکر باقی مونده ایران به کوه هماون پناه بردن. این لشکر اندک یارای مقابله با سپاه بزرگ توران رو نداشتن و تنها امید ایرانی ها رسیدن رستم دستان به همراه سپاه کابلستان و زابلستان بود و همینطور هم شد. در آخرین لحظات مقاومت لشکر ایران، وقتی دیگه امیدی باقی نمونده بود، دیدبان ایران بانگ زد که درفش اژدها پیکر رستم از دور نمایان شد. در رویارویی لشکر ایران با توران، رستم پای پیاده به جنگ سوار بزرگی از لشکر توران به نام اشکبوس رفت و اون پهلوان رو از پا در آورد و این پیروزی ورق جنگ رو برگردوند و امید به دل ایرانی ها برگشت. اما کاموس کشانی از این باخت حسابی عصبانی شد و به پیران گفت: جنگ امروز مایه بدنامی شد. پهلوانی مثل اشکبوس رو به خون کشیدن و دل گیو و طوس شاد شد. این پیاده کی بود که اینطور می جنگید؟ به بالای او در زمین مرد نیست، ز این لشکر او را هم آورد نیست. پیاده بدین رزمگاه آمده است، بیاری ایران سپاه آمده است. پیران که دلش پرآشوب بود سرش رو پایین انداخت و گفت: یکی مرد بینی چو سرو سهی، به دیدار با زیب و با فرهی. بسا رزمگاه ها که افراسیاب، از او گشت پیچان و دیده پرآب. یکی رزم ساز است و خسرو پرست، نخست او برد سوی شمشیر دست. به کین سیاوش کند کارزار، کجا او به پروردشان در کنار. ز مردان کنند آزمایش بسی، سلیح ورا بر نتابد کسی. نبرگیرد از جای گرزش نهنگ، اگر بفگند بر زمین روز جنگ. زهی بر کمانش بر از چرم شیر، یکی تیر و پیکان او 10 ستیر. بر از من در آید بپوشد زره، یکی جوشن از بر ببندد گره. یکی جامه دارد ز چرم پلنگ، بپوشد بر و اندر آید به جنگ. همین نام ببر بیان خواندش، ز خفتان و جوشن فزون داندش. و رخش
اسم اسبشه. خود اون از پهلوان جنگیه. وقتی با رخش به میدان نبرد میاد انگار که کوهی به حرکت در اومده. همی آتش افروزد از خاک و سنگ، نیار آمد از بانگ هنگام جنگ. چو بشنید کاموس بسیار هوش، به پیران سپردان زمان چشم و گوش. پیران، میبینی که روز جنگ همه رو از دم تیغ شمشیرم میگذرونم. ببین تا چه خواهی ز سوگند سخت، که خوردند شاهان بیدار بخت. خورم من فزون زان کنون پیش تو، که روشن شود زان دل و کیش تو. صبح که دوباره سر زد هر دو سپاه دوباره به جوش اومدن. خاقان چین گفت جنگ امروز نباید مثل دیروز بشه. بهتره که امروز هم گروه بجنگیم. از کشورهای زیادی امروز پهلوان و جنگجو در سپاهمون داریم. خاقان فرماندهی کل کشور رو به عهده گرفت. از سمت دیگه هم رستم به سرداران ایران گفت لشکرشون عظیمه. امروز آماده جنگ باشید که من هم در کنار شما می جنگم. کنون یک سر دل پر از کین کنید، بروهای جنگی پر از چین کنید، که من رخش را بستم امروز نعل، به خون کرد خواهم سر تیغ لعل. بسازید که امروز روز نو است، زمین سر به سر گنج کیخسرو است. رستم به سر و پرده خودش رفت و ببر بیان رو به تن کرد و به رخش نشست. ز بالای او آسمان خیره گشت، زمین از پی رخش او تیره گشت. برآمد ز هر دو سپه بوق و کوس، زمین آهنین شد سپهر آبنوس. زمین زیر نعل اسب‌ها به لرزه افتاد. عقاب اجل هر زمان بیشتر اوج می گرفت. دو لشکر روبروی هم قرار گرفتند. همی دود آتش برآمد ز آب، نبیند چنین رزم جنگی به خواب. برآمد ز هر سوی لشکر خروش، همی پیل را زان بدرید گوش. کاموس با گرز اسبش رو به جلوی لشکر تاخت و فریاد زد که اون سوار پیاده‌ای که دیروز به جنگ اشکبوس اومده بود کجاست؟ از سپاه ایران هیچ کس برای جنگ با کاموس حرکت نکرد، چرا که جنگیدن کاموس رو دیده بودن و میدونستن جلوی این جنگاور شانسی ندارن. رستم اما تصمیم گرفت که حرفی نزنه و ببینه تا چی پیش میاد. این میون الوای شاگرد رستم جلو اومد تا به جنگ کاموس بره. رستم که دید الوای داره به سمت کاموس میره به شاگردش گفت رستم که بیدار باش، به ورد این ترک هوشیار باش. مشو غرق زاب هنرهای خیش، نگهدار بر جایگاه پای خیش. چو قطره بر ژرف دریا بری، به دیوانگی ماند این داوری. الوای با اسبش به وسط میدان جنگ تاخت. کاموس هم مثل گرگ به سمتش حمله ور شد. در اولین حرکت با نیزه الوای رو از اسب پایین انداخت. عنان را گران کرد و او را به نعل، همی کوفت تا خاک او کرد لعل. الوای جوان زیر سم اسب کاموس جان داد. تهمتن ز الوای شد دردمند، ز فتراک بگشاد پیچان کمند. چو آهنگ جنگ سران داشتی، کمندی و گرزی گران داشتی. بیامد بغرید چون پیل مست، کمندی به بازو و گرزی به دست. کاموس تا رستم رو دید گفت چندین مدم به نیروی این رشته شست خم. چون این پاسخ آورد رستم که شیر چو نخچیر بیند به غرت دلیر. نخستین بر این کینه بستی کمر، ز ایران بکشتی یکی نامور. کنون رشته خانی کمند مرا، ببینی همی تنگ و بند مرا. کشانی زمانت به سر اومده. کاموس هی به اسب زد و نزدیک رستم اومد. اسب کاموس نزدیک رخش که رسید، روی دو پا ایستاد و سوار شمشیرش رو با قدرت کشید و تیغ شمشیر به گردن رخش فرود اومد. با این ضربه خروش از لشکر ایران بلند شد. رستم با دست گردن رخش رو گرفت، اما
یزدان باهاش یار بود و شمشیر به زره گردن اسب خورده بود و زره پاره شد، اما تن رخش آسیبی ندیده بود. رستم بلند قرید و کمندش رو حلقه کرد و به سمت کاموس انداخت. با اولین پرتاب کاموس میون حلقه کمند افتاد. رخش به چالاکی از جا پرید و مثل عقاب به سمت لشکر ایران برگشت تا کاموس رو هم روی زمین به دنبالش بکشه. اما کاموس مثل کوه عظیمی تلاش میکرد تا کمند رستم رو با نیروی بدنش از هم پاره کنه. اما نه این کمند معمولی بود، نه رخش اسب عادی. در نهایت تسلیم زور رخش شد و از شدت فشار بیهوش شد. تهمتن رخش رو رام کرد و از اسب پایین اومد و دست کاموس رو بست. بیامد ببستش به خم کمند، بدو گفت کاکنون شدی بیگزند. رستم سوار به رخش و کاموس با دست بسته پیاده به خیمگاه ایران اومدن. چون این است رسم سرای فریب، گهی بر فراز و گهی بر نشیب. رستم کاموس رو کشان به سراپرده سردارها برد و جلوی پای اونها به خاک انداخت. جنگاوران ایران که همه عزادار و داغدار کشته شدن گودرزیان و باقی ایرانیا بودن، با شمشیر کاموس رو چاک چاک کردند. به خاقان چین خبر رسید که کاموس کشانی کشته شده، اما هنوز کسی نمیدونست به دست کی کشته شده. همه درباره پهلوانی که کاموس رو کشته بود حرف میزدن. پیران سرگشته و هراسان به هومان گفت جان من از این جنگ سیر شده. ایرانی ها در شجاعت حریف ندارن. این بود ویدئوکست پادکست داستامینوفن و قصه شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا اپیزودها رو از دست ندید. اون زنگوله رو بفشارید. لایک و کامنت انگلیسی هم فراموش نشه که این بزرگترین حمایت از ماست تا بتونیم شاهنامه رو برای شما روایت بکنیم. نوش گوشتون باشه و تا قصه بعدی قصتون بی قصه.